سلام به تمام اشتراک کنندگان خراسانی. دیگه ما میخوایم که در مورد همیجا دو موضوع را سعی کنیم ما که مرم قطع نکنین و کوتارم چون اینجا بسیار شما گپ زدین ما را وقت بتین ما گپ بزنیم. ما یک مثال است میگه دیواید این رول یا مثلا تفرقه به انداز و حکومت کن. دیگه ما جاهای را گیر میکنیم که شما نفذ ضعیف داشته باشید و در اوجا جامعه جهانی هم شما را زیر سوال ببرد. دیگه ما اقلیت ها را به شمول هندو به شمول هزاره ها شیعه ها ما هدف قرار میدیم. ضرور نیست که ما بیایم به میدان ما مستقیم بجنگیم. جنگای ما معلوم است و در زمین اینجا یک نفر داعش گفت دیگه داعش نگوین دولت اسلامی بگوین. ما با اونا بیعت کردیم و در زمین ازی برای ما تلفات مهم نیست که از کی میمره. برای ما اگر تاجک باشه پشتون باشه هزاره باشه فقط طرفدار حکومت طالبا باشه ما اونا را هدف قرار میدیم. چی در مسجد باشه چی در منبر باشه چی در آریسی باشه چی در مکتب باشه و چی در پانتون باشه. ما در سال 2020 هم جنبش روشنایی خسته بود که ما او را هدف قرار دادیم و ما سیاست خودم میفهمیم. هم میبریم هم میدوزیم. وقتی که امرالله صالح معاون صاحب اول در جنبش روشنایی انفجار را صورت داد بعد از ما خود ما رفتیم خون دادیم و عکاسی کردیم که ما خود ما خون میتیم ما خو اینا را نزدیم. دیگه در جریان خون دادن اون پس عکس خدا گرفتیم. شما سیاست نمیفهمید. جنرال موبین هم شاید هم یک پلان داشت که برای خون بده این بازو عکسش بگیره خو ولی شما بریدن و دوختن از ما باید یاد بگیریم. شما نه در سیاست هستین. شما ما گفتیم برای ما تلفات مهم نیست. ما مردم همی پنجشیر هم که در مقابل ما است. بله شما در کشتن واقعا بسیار پیشرفت دارین و بسیار میفهمین که چه قسم مردم بکشین و نمو امرالله